سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزان. خیلی خوش اومدیم به این دوره با من. این دوره پیرایشگر صورت و ابروی زنانه هستش که به اصلاح صورت و ابرو. اول از همه ما باید روش‌های اصلاح رو بشناسیم و بدونیم که چجوری هستش. روش‌های اصلاح رو ما به دو دسته تقسیم میکنیم: روش اپلاسیون و روش دپلاسیون. اپلاسیون روشی هستش که ما موهای زائد رو از ریشه خارج میکنیم و دپلاسیون روشی هستش که ما موهای زائد رو از سطح پوست برمیداریم که میشه گفت به ساقه مو آسیب میزنیم. خب اپلاسیون مثل چی؟ مثل روش بند انداختن، وکس، موم، شم و همچنین لیزر و اینکه بنداندازهای برقی که به تازگی اومده اونا هم دقیقاً کارش مثل بند انداختن هستش، با این تفاوت که فقط اونا با دستگاه برقی انجام میشه. این روش هایی که عرض کردم خدمتون جزء اپلاسیون هستش، به خاطر اینکه این روش ها موهای زائد رو از ریشه خارج میکنه. و روش دیپلاسیون مثل شیف کردن که اصلاح با تیغ رو میگن شیف کردن. و روش های دیگه دپلاسیون مثل کرم و اسپره های موبر و دستگاه اپیلیدی که بهش اپیلاتور هم میگن دقیقاً مثل اصلاح با تیغ هستش، فقط تفاوتش این هستش که این روش با دستگاه انجام میشه. و همچنین دستگاه های موزن برقی که این روش هم کارایی شیو رو داره و تفاوتش این هستش که این روش هم با دستگاه انجام میشه. و اینکه این روش هایی که عرض کردم خدمتون چه اپلاسیون چه دپلاسیون روش هایی هست که بعد از یه تایمی، حالا چه زیاد یا کم، هم بستگی به رشد موهای خودتون داره، همین که چه روشی رو انتخاب میکنید. بعد از یه تایمی دوباره موها رشد میکنن، به جز روش لیزر که در بخش اپلاسیون نوشته شده، به خاطر اینکه این روش هم با تحریک ریشه موها باعث از بین بردن دائمی موهای زائد میشه. و اینکه لیزرها دو مدل هستن: لیزری که اصل هسته و اون رو دکتر پوست انجام میده و لیزرهایی که ما تو سالن‌های آرایشی ازش استفاده میکنیم که بهش IPL میگن که کوچیکش هم میتونید تهیه کنید و تو خونه ازش استفاده کنید. این همون لول ضعیف شده لیزر هستش که نیازی نداره پیش پزشک برین، میتونید خودتون هم انجام بدین. خب حالا روش بند انداختن و بنداندازهای برقی روشی هست که برای افرادی که موهای ضخیم که فولیکولهای موهاشون قوی هستش و رنگ موهاشون تیره هستش، این روش پیشنهاد میشه برای این افراد. و همچنین روش لیزر برای این افراد فوق‌العاده عالی هستش، به خاطر اینکه موهای زائد به صورت دائمی از بین میره، ولی از نظر قیمت بند انداختن و بنداندازهای برقی به صرفه تر از روش لیزر هستش. و روش وکس، موم، شم این روش ها هم بسیار خوب هستش، به خاطر اینکه علاوه بر از بین بردن موهای زائد یک لایه برداری رو هم انجام میده که این برای پوست خیلی خوبه. ولی نکته‌ای که میشه برای این روش گفت این هستش که مدت زمانی که از این روش برای اصلاح صورتتون استفاده میکنید رو افزایش بدین و به طور مداوم از این روش استفاده نکنید، چون استفاده زیاد از این روش باعث شل شدن پوستتون میشه. بنابراین به این نکته هم توجه کنید. شیف کردن و اصلاح صورت با تیغ برای افرادی که فولیکول‌های موهاشون ضعیف هستش و موهای نازکی دارن و همچنین رنگ موهاشون رو به روشنه، یعنی میشه گفت موهای بوری دارن، برای این افراد این روش مناسب ترین گزینه است. کرم و اسپره های موبر هم حتما قبل از اینکه استفاده کنید به جعبش دقت کنید که چه مدت زمانی رو تعیین کرده، چون ممکنه که با هم دیگه فرق داشته باشن. و نکته‌ای که برای این روش میشه گفت این هستش که قبل از استفاده حتما تست کنید که پوستتون بهش حساسیت نکنه و ملتهب نشه. دستگاه اپیلیدی و موزن‌های برقی هم همونطور که در ابتدای ویدیو عرض کردم خدمتون کارایی شیو رو داره، بنابراین نکاتی که برای شیو گفته شد برای این دستگاه ها هم صدق میکنه که چه افرادی از این روش میتونن استفاده کنن. در این آموزش روش‌های اصلاح رو کاملا توضیح دادیم و متوجه شدیم که اصلاح به چند روش هستش و برای هر شخصی چه نوع روشی مناسب هستش. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه.